درود بر شما دوستان و همراهان مجموعه حساب تویوب. من بهنام رجبی هستم، مدرس دوره آموزش حسابداری مقدماتی. بچه‌ها رسیدیم به قسمت دهم از فصل نهم. ما در این بخش از فصل خودمون هستیم و موضوع این جلسه ما روش شناسایی ویژه در سیستم دائمی و ادواری انباره. بچه‌ها نکته‌ای که هست اینه که من در 3 جلسه گذشته روش لایفو، روش فایفو و روش میانگین موزون رو در سیستم ادواری و دائمی انبار به شما آموزش دادم. این جلسه رسیدیم به روش شناسایی ویژه. بهتره برگردید، اگر هدفتون اینه تمامی این روش‌ها رو یاد بگیرید، بهتره برگردید و 3 تا ویدیوی گذشته رو کامل تماشا کنید، بعد این ویدیو رو ببینید. اینجوری ترتیب رو جلوتر برید، مفهوم کل این جلسات بهتر بهتون میرسه. اما بریم سراغ اکسلمون و کارمون رو شروع بکنیم. خب من مثل جلسات گذشته براتون یه جدول محاسبات سیستم دائمی آماده کردم. گردش کاردکسمون همون گردش کاردکسیه که در 3 جلسه گذشته هم استفاده کردیم تا شما بتونین این 4 تا روش رو با یک گردش یکسان از نظر مقایسه‌ای با هم دیگه قابل قیاس باشه اینا و بتونید یه مقایسه‌ای بین خودتون با توجه به این روش‌ها داشته باشین. و خدمتتون بگم اینور هم ما سیستم دائمی رو داریم با روش شناسایی ویژه و قراره کارمون رو انجام بدیم. سمت راست یه گزارش کاردکس داریم مربوط به کالای کد 1001 که مرتبط با خامه پگاهه. این گزارش کاردکس داره به ما میگه خامه پگاه در تاریخ 1/1/1402 به تعداد 20 تا به فی 1500 تا و به قیمت کل 30,000 تا داخل انبار بوده. در تاریخ 15/1 خرید داشتیم 20 تا به قیمت 1600 تا و قیمت کل 32,000 تا. در تاریخ 3/2 خرید داشتیم 30 تا 1700 تا به قیمت 1700 تا و کل 51,000 تا. در تاریخ 15/2 فروش داشتیم 25 تا که میخوایم بهای تمام شده این فروشامون رو به دست بیاریم. قرمزش میکنم. دوباره خرید داشتیم 30 تا 2000 تا دونه ای که کل شده 60,000 تا و یه فروش دیگه هم داشتیم که این رو هم باید حساب کنیم. خب بچه‌ها اگه جلسات پیش رو دیده باشین، تقریبا 4 جلسه پیش یا 5 جلسه پیش رو دیده باشین، 5 جلسه پیش رو اگر دیده باشین، من روش شناسایی ویژه رو عملی کردش رو بهتون توضیح دادم به صورت شکلی و نمایشی و اینا که باز واجبه اگر 5 جلسه پیش رو ندیدید حتما برگردید ببینید. اگه من بیام تو پاورپوینت، اگر برگردیم پاورپوینت، جلسه 5 فصل 9 رو حتما باید ببینید. جلسه 9 خیلی مهمه، اون رو از دست ندید. قبل از این جلسه کلا باید اون رو ببینید. ولی حالا با فرض بر اینکه اون جلسه رو دیدین، من ادامه ویدیو رو میرم. شناسایی ویژه روشی بود که ما برای ورود و خروج انتخاب میکردیم کدوم کالا رو، یعنی زمان فروش از انبارمون خارج بکنیم، که این جلسه با این جدولی که براتون طراحی کردم قراره پیاده سازیش کنیم. خب بچه‌ها ما هدفمون اینه که این کاردکس رو بیاریم رو جدول سیستم دائمی و محاسبات خودمون انجام بدیم. جدول سیستم دائمی چیه؟ یه ستون تاریخ داره که همین تاریخ کاردکس ما و گردش‌های کاردکس رو نشون میده. 3 تا ستون وارده و صادره و مانده داره که هر کدوم از اینا به 3 بخش تعداد و فی و کل تقسیم میشن. ردیف اول اگه بخوایم انتقال بدیم میشه اول دوره ما. اول دوره وارده برای کالا محسوب نمیشه، صادره هم طبیعتا محسوب نمیشه، ولی مانده انبار ما خواهد بود. پس ماندهمون رو اینجا درج میکنیم 20 تا 1500 تا 30,000 تا. کاری که من انجام دادم برای اینکه بتونیم تفکیک کنیم کالاها رو از هم دیگه، من پارت اول خریدمون رو به رنگ آبی در آوردم. این 20 تا که به رنگ آبیه برای اینکه از نظر چشمی جدا بشه از پارتای دیگه رنگش رو آبی کردم. پارت بعدی رو سبزش کردم، پارت بعدی رو نارنجی کردم، پارت بعدی رو قرمز کردم. ولی این اختلاف رنگ نشون دهنده تفاوت در کالای خامه پگاه نیست. این کالا همون کالاست ولی با رنگای مختلف به خاطر اثر اون جداسازی چشمی و اینکه راحت‌تر بتونین تشخیصش بدین رنگش رو عوض کردم براتون. حالا ما یه اول دوره داشتیم 20 تا 1500 تا. رفتیم تاریخ 15/1 20 تا خریدیم که میشه وارده ما به قیمت 1600 تا 32,000 تا اومد.
و این 32000 تا رو اگه بیاریم تو مانده 20 تای قبلی سر جای خودش میمونه، 20 تا 1600 تا هم اضافه میشه و در نهایت جمع کل انبار ما 62000 تا میشه، ولی با تفکیک موجودی متفاوت. خرید بعدی رو انجام میدیم، 30 تا 1700 تا، دوباره 20 تای قبلی اول دوره هست، 20 تای خرید قبلی هست، یه 30 تا خرید جدید هم اضافه میشه و جمع کل انبار ما میشه 113000 تا. یه فروش انجام دادیم در تاریخ 15/2. دقت کنید توی صادرمون 20 تا آبی داریم، 5 تا نارنجی داریم. آبی میشه این بالایی‌ها، نارنجی میشه این آخری‌ها. ما تو هیچ کدوم از الگوهایی که تا الان دیدیم، لایفو و فایفو و میانگین موزون، این مدلی نبود که بره از اول برداره یا بره از آخر برداره. آیا روش شناسایی ویژه اینجوریه؟ یعنی میره اکثرش رو از بالا برمیداره، یه چند تا هم از پایینش برمیداره، از آخریا برمیداره، یعنی میره از اولیا و آخریا برمیداره، با وسطیا کاری نداره؟ نه بچه، روش این چرا پریدون بر روش شناسایی ویژه اینجوریه که میگه ما یه 20 تا یه 20 تا یه 30 تا کالا تو انبارمون داریم، زمان فروش خودمون مشخص میکنیم کدوم کالا خارج بشه. حالا اینجا به خاطر این مثال فرضی ما اومدیم خودمون انتخاب کردیم، گفتیم من 20 تا آبی میدم به مشتری، 5 تا نارنجی میدم به مشتری. میتونست اصلا اینجوری باشه که 20 تا سبز میدم، مثلا 5 تا آبی میدم. به انتخاب خودمون انتخاب میکنیم که کدوم کالای ما خارج بشه و خب محاسبات کدوم بهای تموم شده برامون حساب بشه. از اونجایی که انتخاب خودمون بوده، پس عیناً میام اثر ریالی انتخابمون رو به صادره میبریم. یعنی میگه من 20 تا از این آبی اولیا برداشتم، پس آبی اولیا بود 1500 تومان، 5 تا هم از این 1700 تومانی رو برمیدارم. بهای تموم شده ما به صورت دقیق محاسبه شد، یعنی دقیق میدونیم از کدوم کالا برداشتیم و دقیق بهای تموم شده ما در اومد. و در نهایت وقتی اینو از این بالایی کم میکنیم، این تعداد میمونه. آبیا کلن تموم شدن، سبزه دست نخورد، نارنجی 5 تا ازش کم شد. حالا مجموع ارزش ریالی این 4 تا آیتم شده 74500 تا. دوباره در تاریخ 8/3 ما 30 تا 2000 تا خریدیم به ارزش 60000 تا و اینجا اومد یه لایه دیگه به کالای ما اضافه شد و مجموع ریالی انبار ما شد 134500 تا. دوباره در تاریخ 10/5 فروش داشتیم. فروشمون ببینید چجوری رفته. 5 تا از سبزا رفته، یعنی از این 20 تا 5 تا کم شده. از این 25 تا 20 تا کم شده. از این 30 تا دوباره 5 تا کم شده. بازم به انتخاب خودمون بوده. خودمون میدونیم که کدوم کالا رو قرار به مشتری بدیم و به نسبت همون میایم کسرش میکنیم از انبار و به این میگن شناسایی ویژه. یعنی به صورت ویژه میریم کالایی که میخوایم به دست مشتری بدیم رو، اینجوری من حالا تو ذهنم فرض میکنم، به صورت ویژه میریم اون کالایی که دادیم به مشتری رو شناسایی میکنیم و در واقع فکر میکنم معادل انگلیسیش هم میشه specific identification، یعنی به صورت اختصاصی میریم اون کالایی که دقیقاً از انبار خارج کردیم و شناسایی میکنیم. معادل انگلیسیشو دقیقاً یادم نیست ولی فکر کنم specific identification بود که معادل فارسیش هم میتونه شناسایی اختصاصی یا شناسایی ویژه باشه. وقتی میگیم اختصاصی یعنی دقیقاً میره اون کالای اختصاصی که ما دادیم به مشتری رو شناسایی میکنه. و خب وقتی این آیتم ها از مانده انبار بالا کم بشه، این نتیجه هم در واقع در 10/5 میمونه. 15 تا سبز میمونه، 5 تا ازش کم شده، 20 تا از نارنجی ها کم شده، 5 تا نارنجی مونده، 5 تا از قرمزا کم شده، 25 تا قرمز مونده. و در نهایت بهای تموم شده مونم بر اساس همون خروجی هایی که خودمون انتخاب کردیم محاسبه میشه. جمع خریدمون هم که خب تو همه موارد یکی بود، موجودی پایان دورمون هم که 82500 تا شناسایی شد. اینجا هم اگه بخوایم اینا رو من یادم رفت سبزش کنم و در بیارم. ببینید خب اینجا ما از نظر تعدادی 25 تا بودیم، از نظر کل مثلا اینجا رو ببینید، اینجا 38500 تا ما فروختیم. 38500 تا رو میزنم و در نهایت میام 38500 تا رو تقسیم بر 25 میکنم
و این میشه فی که کالاهای من خارج شده در این آیتم و دوباره میام اینجا میگم 52,000 تا ارزشش داشته و 30 تا خارج شده. اینجا کالای من با چه عددی خارج شده؟ میگم 52,000 تقسیم بر 30 و این عدد میشه بهای تمام شده من اون موقع. اگه بخوایم به صورت ردیفی ببینیمش. خب اینم از شناسایی ویژه. پس ما آیتم های خروجیمون خودمون انتخاب میکنیم و بر اساس همون خروجی هایی که خودمون انتخاب کردیم بهای تمام شدهمون رو حساب میکنیم. بریم سراغ سیستم ادواری و روش شناسایی ویژه. تو سیستم ادواری چجوری محاسبه میکنیم؟ خب همون گردش رو من براتون آوردم، همون جدول بهای تمام شده رو اینجا مثل جلسات گذشته داریم. یه جدول یکم متفاوت تر هم داریم. تو روش ادواری دوباره میام اول دورمون رو میزنیم، 20 تا اول دوره به قیمت 1500 30,000 تا. خرید طی دورمون هم به تفکیک لایه‌های مختلفی که داشتیم میزنیم. 20 تا سبز بوده، 30 تا نارنجی بوده، 30 تا قرمز بوده. این که میگم قرمز به نشانه متفاوت بودن کالا نیست، به نشانه متفاوت بودن قیمت‌های کالا. و البته ماهیت کالا هم شاید تغییر بکنه یا کدش یه چیزی به هر حال یونیک باید باشه. شناسایی ویژه یعنی یونیک بودن یه ماهیت یه کالایی که ما اصلا دلیل این که میریم رو شناسایی ویژه به خاطر همینه. کالاهامون کالاهای تقریبا یونیکیه و با ارزش. حالا موجودی اول دورمون رو داشتیم، خرید طی دورمون رو اضافه میکنیم. جمع خرید طی دورمون 80 تا تعدادی بوده و 143,000 تا ریالی که با اول دورمون جمع بشه میشه کالای آماده برای فروش 100 تا تعدادی و 173,000 تا ریالی. چی ازش کم میشه؟ 45 تا موجودی پایان دوره ازش کم میشه. چی میمونه؟ 55 تا کالای فروش رفته. و اینجا الان محاسبات بهای تمام شده چجوری باید حساب بشه؟ بچه‌ها برای محاسبهش به یه همچین جدولی نیاز داریم دیگه. این کفایت نمیکنه به تنهایی. ما باید چیکار کنیم؟ یه جدول دیگه بکشیم، اول دوره و خریدامون رو به تفکیک لایه‌هاش بیاریم بالا که جمع کالای آماده برای فروشمون در بیاد. در نهایت حالا بیایم بگیم بهای تمام شده کالای فروش رفته ما 2 نوبت فروش بوده که به انتخاب خودمون 20 تا 1500 تایی دادیم، 5 تا 1700 تایی دادیم، 5 تا 1600 تایی، 20 تا 1700 تایی، 5 تا 2000 تایی و در نهایت 82500 تا ما اینجا بهای تمام شده خواهیم داشت. بخشی پایان دوره خواهیم داشت و 90,050 تا هم بهای تمام شده. دقیقاً آیتم هایی که ما اینجا داریم تو روش دائمی و ادواری یکی شد. یعنی دقت شناسایی ویژه در روش ادواری دائمی یکیه. یه نکته خیلی جالب این که ما اگه روشمون شناسایی ویژه باشه دقتش یکیه. چرا یکیه؟ چون در واقع ما تو سیستم ادواری هم داریم همون نگاه دائمی رو به قضیه داریم. ببینید شما تو سیستم ادواری هم چون روشتون شناسایی ویژه هست و نیاز داره که به ازای هر آیتم این بهای تمام شده رو حساب بکنین، بازم رفتیم اون ردیفا رو چیدیم. درسته که روشمون ادواری بود ولی به خاطر اینکه شناسایی ویژه باید کار بکنیم اینجا هم مثلا این اسمش فایفوی، چرا؟ بذار اسمشو درست کنم. برای اینکه بعد شناسایی ویژه حساب کنیم پس باید بریم به صورت اختصاصی کالاهایی که از انبار خارج شده رو در بیاریم و در نهایت بهای تمام شدهمون رو در بیاریم و این بهای تمام شده رو از موجودی آماده برای فروش کم کنیم تا پایان دورمون هم دقیقاً به دست بیاد. یا برعکسش هم میتونیم انجام بدیم. خب ما خرید و اول دورمون رو داریم، انبارگردانی میکنیم، پایان دورمون رو به دست میاریم، باز پایان دوره رو منهای اول دوره و خرید میکنیم و بهای تمام شدهمون رو به دست میاریم. جفتش هم حساب میشه. یا با انبارگردانی پیش میریم یا با محاسبات اون کالاهای فروش رفتمون و گزارش‌های فروشمون پیش میریم و به این شکل دوباره میایم بهای تمام شدهمون رو حساب میکنیم. پس بهای تمام شده تو سیستم ادواری هم دیگه یه جورایی شبیه به دائمیه و خیلی تفاوت خاصی نداره. حالا بهتره وقتی روشمون شناسایی ویژه است دائمی رو بریم یا ادواری. در واقع نظر منو اگه بخواین وقتی روش شناسایی ویژه رو انتخاب میکنین اگه بخواین با سیستم ادواری پیش برید کار پیچیده تر هم میشه. چون سیستم ادواری
نمیاد به ازای هر ورود و خروج رصد بکنه و کارو میندازه آخر. یعنی آخر دوره که میخوایم این جدول رو بچینیم واقعا پوستمون کنده است که حالا کدوم کالا رفته کدوم کالا مونده و یه حجم بسیار زیادی از پردازش و محاسبات رو میندازه برای آخر دوره. ولی در سیستم دائمی چون روش جوریه که به ازای هر ورود و خروج داره این محاسبات انجام میشه، دیگه کار به آخر نمیرسه و محاسبات پیچیده انبار و بهای تام شده اون به آخر دوره محول نمیشه و بهتره که همون و میاد آیتم به آیتم و به صورت روز به روز اینو به روز میکنه و آپدیت میکنه. سیستم دائمی بهتره به نظر من. ما توی تمامی روشایی که تا اینجا داشتیم میگفتم سیستم دائمی خب پیچیده تره و نرم افزار کارو براتون هندل میکنه، ولی سیستم دائمی به نظر من در روش شناسایی ویژه پیچیدگی کمتری داره و تقسیم کار و کلا منطقه بالاتری تو کار خودش داره و راحت تره، یعنی قابل پیاده سازی تره، بهتره تا این و خطای کمتری داره. حالا درسته توی حالت فرضی عددهای اینا درست در اومدن، ولی در حالت واقعی که ما گردشمون انقدر کم نیست، تو گردش‌های زیاد قاعدتاً دائمی خطای کمتری داره. خب بچه‌ها، اینم از روش شناسایی ویژه در سیستم دائمی و ادواری. آموزش امروزمون هم به اتمام رسید. بریم سراغ فایل پاورپوینت. ممنون که تا اینجا همراه من بودین. اگه از ویدیوهای حساب تیوب خوشتون میاد، دوست دارید ما رو دنبال کنید، پیشنهاد میکنم ما رو در یوتیوب دنبال کنید، چون هر موقع ویدیو جدید بذاریم در یوتیوب هم منتشر میشه و نوتیفیکیشنش براتون میاد. ما در قسمت قبلی روش میانگین موزون رو در سیستم دائمی و ادواری داشتیم. این قسمت هم روش شناسایی ویژه رو داشتیم. قسمت‌های قبلی هم فایفو و لایفو بهتون آموزش دادم. قسمت بعدی قراره که نمونه اسناد حسابداری ورود کالا به انبار رو به دو روش دائمی و ادواری بهتون آموزش بدم. دیگه از جلسه بعد رسیدیم به نمونه اسناد و مثال و مواردی که مرتبط با ثبت اسناد حسابداری انباره. تا ویدیوی بعدی شما رو به خدای بزرگ می سپارم. خدایا رو نگهدارتون.